سیوانچی چه؟ از من کمپیر چی میگیری بچه؟ از شما از شما اوچه جان یکون سیافتی زورده خبری من هم خوش خبری من هم اندک مندک میده اوچه عشق خرودا نشود؟ میشود کمپیری سورم میشود خوش خبری من همین کلینات زیور نفهمیدم بغوز شده است امیدوار گوی بچه نه اوچه بغوز شده است بغوز 7 ماه بعد در این حملی یک عارفچه دیگر به دنیا می آید و چه عارفچه نخور زیور چه شود چی؟ نه اوچه عارفچه من رهبرت کپ کرده پرسیدم لب بایده جان بود بوز اخبارنکی بود اوچه نه اوچه جان اشکمون زیور خودش بود که حامله شده است اوچه салом бинандагони ҳамишагии телевизиони сафина ин дам қаҳрамони навбатии барномаи нақш ҳунарпешаи халқии тоҷикистон шодӣ солеҳ аст ки атрофи намоишномаи тӯҳфа аз муҳоҷират ба мо шумо маълумот медиҳанд. дар аввал сипос мегӯем ба шумо ки вақт ҷудо кардед то суҳбати моро гарм созед. мо ҳам ба шумо сипос мегӯем ки ба театри мо ташриф овардед. саломат бошед. намоишномаи мазкур аз рӯи асари драматурги шинохта шодӣ солеҳ дар коргардонии эшон рӯи кор омадааст ва нақши падарро низ худи ӯ иҷро мекунад. барои мо каме ҳаяҷоновар аст ки як нафар аз иҷрои ин қадар вазифаҳои олӣ ба хубӣ баромадааст ва як намоишномаи хубу диданиро рӯи кор овардааст. дар ин намоишнома шумо нақши падари хонадонро иҷро мекунед. баъзан нимшӯхиву нимҷиддӣ ба саволҳои писаратон посух мегардонед ва ба намоишнома ҷон мебахшед. ҳангоми тамрин буданд нафароне ки хатогиҳоро ислоҳ мекарданд ва ё маҳорати саҳнавиро ба чаҳорчӯба медароварданд. кор дар театр ҳамеша дар гирду атрофи ҳамкоро бояд ҳамин хел ҷараён бигирад. аслан вақте ки кор мекунӣ на ҳар шахсият метавонад тоқат кунад ин чиза. яъне бо ҳамон ҳунармандое ки ба дилу дида наздиканд, яъне хайрхоҳанд, мешинанд, хуб нигоҳ мекунанд, баъзан дар соатҳои таваққуфӣ фикру мулоҳизаҳои худашонро мегӯянд. аслан аз диди коргардон бояд ҳама чиза бубинӣ. бояд нурро бубинӣ, бояд пардаро бубинӣ, خب دیگر باز لباسی هنرمنده ببینی. یعنی یک عامل‌هایی هستند که اونا رو در یک جا جمع آورده و باز پیشکش کردن و خب دیگه این کارهای زیادی دارد که نه همه چیزا من میتونم با شما گویم. درست است؟ همین با دکتر خونه به چتر نره که سری کودک بیرون نکنی. سری کودک ما شوخی داریم رئیس بابا. شوی تو چی تاتو پا دارم؟ از خودش میپرسیدم آنجا تو چی تاتو پا داری بچه؟ وای رئیس بابا میدونه چی؟ من وای خودت سیوان چی دیری نمیشود؟ چطوری سیوان چی؟ رئیس بابا من میگویم که پسر میشود. خب کلینتون میگویم که دختر. کدومی ماهد؟ اگه فکر رئیس بابا دوریستان خواهد باید جوب شود. شنیدی؟ کچانا کی سیوان چی نمیگویه؟ سیوان حقیقی رو هم گیرم باسیر شما از کی سیوان چی گرفتنی؟ قولمدرها؟ از شما رئیس بابا اگر دهید از من در زمستان برف نمیگیری. برای چی نداره؟ دارمون نمیدیم. شوخی نکنید رئیس بابا محصی چقدر پول بود کو؟ ҳангоми ташхиси табибон як лаҳзаи ҳуснангезе вуҷуди касро фаро мегирад, зеро писару келини шумо ин лаҳзаҳоро умуман интизор набуданд. бале. дар ин дақиқа кадом мушоҳидаҳо ба шумо кӯмак расонданд? аслан ина вақти ин асара рӯи коғаз оварданд, барои ман равона шод буд. کارگردان نامه جمهوری ما، نویسنده معروف، شاعرم بودند. سفربیک صالح یک نامه آوردن به من دادند و خواهش کردند که همین خوان و فکر و ملاحظات به من گو. خواندم
این نامه یک دختره که از همین جمهوری خودمون بود که به عنوانی همون شخصیت نمیدونم برای چی نوشته است که یعنی شوهر من به مهاجرت رفت، از اونجا آمد و همین نامه نوشته مصلحت پرسیده است و یاری طلب کرده است که من چیکار کنم. یعنی از هر کنج از هر اطراف بعضی گپ‌های چیز میشنوم، کنایه و بعضی سخن‌های قبیح میشنوم من، ولی همین چیز سبب شد و من گفت یک چند مدت گذشت اون رحمتی از من پرسان شدن که فکر شما در این باره چی است. من گفتم که فکر من چی است، اصلا من همه چیز را درک کردم که بسیار چیزی برای مردم ما، برای جوانای ما امروز یک چیزی خیلی سبق آموز است. بله. یعنی حیات این دو جوان اینجا یک معمای سربسته است که در زندگی باید حل اینه اون دو جوان نمیتونن برای خود افشا سازند. به چه خاطر؟ یعنی که یکم از طرف اون که جوانند، از طرف اون که دیگر اگر این خیلی ملاحظه کنیم گناه این دختر چی است؟ از این اشخون گرفتم. حالا نه زهرا بسافته. در نویه ما همین ها نمیرسیدند. معلمه شما کی؟ ملیسا یا دکتر؟ این کس مدیری مصلحت خانه ما زهرا عباسovna. لازم شود. ملیسا هم داریم. دکتر هم هستم. لیکن تو را دیگر دکترها تبابت میکنم. ملیسا ها از اینجا میبرایم. زهرا عباسovna. حالا نبیمون. تو چی پریده خستی؟ بقیی؟ سنم یک بار از خوش رفت ماند که براید. ناوخه میزنت رو میخوری ها؟ زهرا عباسovna. لبت طوری باز محکم نکنه دا؟ شاپالانگف! لبای مدیر لابراتوریا رو آگاه کن که به اجازت من نرود. فهمیدی؟ فهمیدم. مدیر لابراتوار رو آگاه میکنم که به اجازت شما نرود. من در این نمایشنامه دکتر هستم، باید سردکتر شوم، اما همین بیماری سببگار می شود که من رو سردکتر نمیمونند و در آنجا یک گویم کنفلیکت می شود با همون پرسنش و من او رو تحقیر میکنم. من میگویم که به همش تو گناهگاری، یعنی از روی تو شده من سردکتر نمیشوم. و ببینید که پهلوهای این نمایشنامه چگونند. هستند دخترهای حلیم و مهربان و هستند دخترانی که یعنی پروای این بیمار ندارند، برعکس او رو به جمعیت نزدیک شدن نمیمونند. این بچه از خاطری که زندگیش بهتر شود رفت اونجا نمیدونم یک بیاندیشگی او رو به همین چیز وادار کرد و آمد با همون بیاندیشگی با سبب شد که یعنی خانم خود یعنی زوجه خودش گرفتار کرد. ما هر یک موضوعی که انتخاب میکنیم این موضوع ها حتما برای جمعیت، برای عموما تربیه نسل نورس، جوانان و عائلوی و پیش رفتن فرزندان، جوانان، همه در این موضوع همه اینها در آنجا وجود دارند. این موضوع تحفه از مهاجرت یکی از این موضوع هایی که در اینجا به نهایت ضرور است و این موضوع زمانوی. هنگامی که از معرکه همسایه با قهر و غضب وارد می‌گردید، به نهایت سخن‌های پندآمیز رو بیان می‌کنید و کمی هجو نیز استفاده می‌برید. امکان نبود که همون صحنه توی را در نمایشنامه جای می‌کردید. صحنه‌های زیاد هستند که من بسیار می‌خواستم اونها جا کنم، ولی افسوس یعنی که این میدانچه فعالیت ما خیلی چندان وسیع نیست برای این. بعد گپ در سر اون است که حاضر طاقت تماشابین برای 1 ساعت و 10 دقیقه 1 ساعت و 15 دقیقه میرسد. دیگر اون
ساعت‌های بودن که فرض کردیم اون نمایشنامه‌های 2.5 ساعت و 3 ساعت می‌رفتن و مردم با ذوق می‌شستن و تماشا می‌کردن. اون روزها گذشته رفتن. یعنی تماشابین ما امروز بسیار بی‌طاقت است. برای همین ما کوشش کردیم که همه اون فکر و اندیشه ها رو در حجم 1 ساعت و 15 دقیقه جادیم و فکری شما هم درست است. یعنی که اونجا بسیار صحنه‌ای هستن که اگر شما نظری منو میخواهید دانستن خیلی وسیع این چیزا استفاده کرده ممکن بود. زنه که میفهم گفتم نمیروم نیرگید نمیروم نیرگید اینجا هست مردک؟ آشی نهار نفاری؟ صدقه بود. صدقه؟ از کی بازه در صدقه آوازخوانی رسم شد از مردک؟ برای من صدقه بود میفهمی؟ مردک جان چهره ها نگاه ها همه دموکراتی نه لطف نه مهربانی. تو میفهمی تو طبق آش خنک پیش مونده. ای مردک جان عصبی نشوید. آن وقت رئیس جماعت بودی. حالا چی؟ نفقه خون؟ حتی نفقه گیر هم نه. نفقه خون. بس کن. شکر کنید که از خالی پکنم گذروندی. پیش آدم را دیده امید دو دسته سلام میکرد و بعد با چنان پرس و پاسد میکرد که از جان بیزار میشدی. لیکن این باگوی سلام نکرد. آتانگیر ما سلام باید که من اکم محتاج سلامی خالی پکنه باشم. خدا به حد نادرست. وای عموما انسان نبود است. در اینجا من نقش مادر را می آفرم که یک مادری مشفق، مادری غمخوار، مهربان، زمینی، طبیعی و مادری ساده هم گویی می شود. مادر آنقدر طبیعی بود که حتی نمی دانست که نام این بیماری را نمی دانست که خودی بیماری این چیست. و حتی در یک واخوری با شوهرش هنرمند مردمی تاجیکستان مؤلف این نمایش، کارگردان این نمایش و خود نقش پدر را می آفرند، شادی صالحیف. و ما پدر و مادر را در اینجا نقش را می آفریم. در اینجا گفتم میپرسد مادر که این چی بیماری است که تولد کودک ممکن نبوده است. باور کنوندم بچه ها رو هم که یعنی بیاید با بازی خود با هنر خود همه پهلوهای همین واقعیت رو یعنی در بر بگیریم و تماشابین درک کند که ما چی میخواهیم. میتوانید کمی اطراف نقش زرینه بدل و حرف زنید بخصوص لحظه برگشتن آن از بیمارخانه. چرا نه؟ زرینه بدل و یک هنرپیشه خیلی هنرمند خوب است در تئاتر ما، جوان. اون وقتا من نمیدونستم کی رو برای این نقش بگیرم. چندین نفرانی بودن که از دور میبینی، وقتی نمایش میبینی بعد یک حالتایی میبینی که میگی نه نمیشود، یعنی این اون لحظه رو نمیتواند بازی کند. این نظری من است. من کوشش کردم که یعنی یک چیزی از خودم مانم و همیشه در جستجوی این دو نفر بودم که کی رو بگیرم که اونا بیانی مرا تا اون درجه که دل من میخواهد قانع گردانند. نمایشنامه توفه از ماجرا، در این نمایشنامه من نقش زیور رو میبازم، یکی از نقش مرکزی. راستی 6 سال پیش بعضا فکر میکنم که چگونه میبازم این نقش رو و اکنون چگونه میبازم. اگر خطا نکنم از من اگر دفترم رو ببینم شاید که این نمایش 8 سال شد. حالا من که 6 سالش در فکر من مونده است، 6 سالش رو میگم. راستی هیچ نمیفهمیدم، چون که وقتی که بعضا حالتایی میشود که اگر امون رو تو خودت در وجود خودت درک نکنی بوزیدنش خیلی دشوار است. اینجا مرقد من نیست، تماما مرقد من باید همون تاریک باشم، همون تاریک. من باید سوی سفید داشته باشم، سوی سفید.
زیبای اومدی بچه؟ اومدم. شما پرسنده؟ بچه جونم تو چی شد؟ تو مرده شدی باید دم گیری نه بعدن مرده دم گرفتن چی لازی؟ زیبای جون خیلی دشوار بود راستی بازدن نقش زنی حامله و بازدن نقش فوجیه. اشک صمیمی ریختم. همه اینها راستی سهل و ساده نیست. پس از این ماجرا میشمیش شما و همسرتون آغاز میگردد، یعنی از اصل واقعه آگاه نیستید، همینطور؟ درست است. ما نمیدونیم، یعنی که از روی اثر اون دو مسافر نمیدونن که این چی بیماری است اصلا. این مسافر بعد از اون میرود با چندین متخصصان صحبت میکند، از اصل واقعه با خبر میشود، بعد تا چه اندازه یعنی که خطر داشتن این بیماری رو میفهمد. بعضنش میفهماند تا یه لحظه زیادتون باشد و میگوید که این چی بیماری است که فرض کردیم من تولد کودک ممکن نبوده است، اما سوزشی که در دل دارن اون موسفید و کمپیر نمیدونن یعنی چی واقع است، یعنی گپ در سری چی است، این چیزا نمیدونن. این خود به خود آهسته آهسته روشن میشود و انا مهمش دیگر چیز است، یعنی مهمش همین تولد کودک است. یعنی چگونه راهی تولدی، من با چندین متخصصا صحبت کردم، یعنی که تولد همین کودک امکانیت دارد برای همین خاندان یا ندارد؟ گفتن دارد. یعنی که امید بستن در کار با آینده، یعنی که هیچ وقت ناامید نباید شد و همین خیلی هم شد. ما یعنی حالش یافتیم. بردم جون چیکار میکنم؟ صبحیدم ساق بود. از من شما وقتر میخیزد تاریک از خواب میخیزد، یکان سیاهی رو دیده نترسیده باشد. زنه این آریف گویا اون عروسی دیگه رو پایی چشم کرده باشد. میگه شک و شبه با یک سموده زیورانه جا دادن لازم. آریف چی بود؟ هیچ چیز. آریف جزم نه با سری ملا روید زیورانه جا دادن لازم. با سری ملا روید حاضر در نگاه اول فکر میکنم که یک اثرهای خیلی سبک می نماید، ولیکن در مجموع وقتی که یعنی فرو میره به عمق، یعنی نمایشنامه روی کاغذ آورده شادی صالح، بعدا درک میکنی که مثلا ایشان چگونه با سوز و گداز یک زمره پرابلم های اجتماعی مثلا جامعه امروزی رو با درک تمام روی کاغذ آوردن و وقتی که یعنی نمایشنامه روی صحنه میآید بعدا میبینی که از جانب تماشابین هم به خوبی یعنی قبول میگردد و یکی از همین نمایشنامه تحفه از مهاجرت است. همچون مؤلف و کارگردان نمایشنامه تحفه از مهاجرت شما نقش‌آفری قمرالدین میرزایی و گلسره عبداللهیوا را چگونه بهاگذاری میکنید؟ بخصوص هنگام معاشرت که سر دلش را به مادرش میگوید. سر دلش را دیگر با کی گوید؟ اصلا مادر هم مادر است، هم طبیب است، هم مصلحتچی است، هم دامولا است، هم نمیدونم همه چیز در زندگی برای انسان مادر است. اگر مادر حیات باشد، مادر در حولی گشت و گذار کند، همون قدم زنی مادر برای انسان باید که یک نصیحت، یک مصلحت باشد. به خصوص با در یک حالتی که قمرالدین نمیتوند سر دلش فرض کردیم به دوستش گوید، به همسایه‌اش گوید، یا فرض کردیم به دیرکتورش یا به سردارش گوید. یگانه شخصیتی که میتوند برای مصلحت یا که او را آرام کند این مادر است. آریف جان تو چی شد بچه؟ تو گریه داری؟ بچه جان اون چیزی باید گناه ندارم. گناه از من سردن چه خیانت؟ اگر زن گرفته باشی نه جان اینجا بگو همین حاضر هیچ چیز نپرسیدم. وقتی تو آتش باید همش رو میفهمید و چه در صحنه های اولی که یعنی نمایشنامه شروع میگردد یکم
لحظه های گوییم که مسحکوی مانندی داشت که واقعا یعنی جوان با تمام جوش و خروش زندگی در اویله شوخی میکند، بازی میکند با مادرش و من یعنی در گمان کمک شبهه کردم که شاید از عهده مثلا اجرای این نقش نبرایم، یعنی این مال من نیست. ولی که بعدا وقتی که در نقش فرو رفتیم، وقتی که مثلا ماهیتی یعنی نقش مرکزی رو درک کردیم و بعدا یعنی دردی نمایشنامه رو از خود کردیم، پیخست نمودم که واقعا این مال من است، یعنی میتوانم از عهده‌اش به خوبی برایم و همین گونه شد که واقعا این نقش به خوبی یعنی آفریده شد و نمایشنامه هم وقتی که منظور تماشابینان گردید به خوبی قبول گردید. تنها طبیب بیمار زرینه به دل آورد و به زندگی دلگرم میکند و امیدش را زنده میسازد. شما در برابر این نقش آفری باز چگونه همه هنرپیشه ها را از جهت کارگردانی از نظر میگذراندید؟ هنگام تمرین مشکل نبود؟ البته مشکل بود. بعضا خیلی میشود که یک صحنه‌چه فرض کردیم اونجا شگون بازی میکند، از صحنه‌چه‌ای که فرض کردیم همگی 5-10 دقیقه هم نیست، 5 یا 6 دقیقه میرود. هر نفر رو که گیری اگر فرض کردیم میتواند کاغذ گیرد از خود کند و چیز، یعنی که اینجا باز هنرمند برای من لازم است، یعنی نگاه هنرمند برای من لازم است، یعنی که اندیشه های او برای من لازم است. حتی همون نگاهش که باید نگاه میکند باید همونش در چشمان وی من یک چیز ببینم، یک انسانی ببینم، یک آدمگری ببینم، یک مهر، یک محبت ببینم. یعنی که چگونه دکتر شده و میتواند به دل بیمار فرض کردیم جو شود با هنر خود، با مصلحت های خود و همین گفته فرض کردیم میتواند 50-60 دوره نویسد، این معنی و ندارد که فرض کردیم اون به دل بیمار جو یافت. یعنی که این چیزها هستند. با استاد شادی صالح کار کردن برای من حلاوت است، چون میدونید هم دراماتورگ هستند، هم کارگردان هستند و هم انسان بهترین هستند، هنرپیشه‌ای بهترین هستند و من از اونی که همکاری کردم با چنین شخصیت شناخته تاجیکستان هیچ پشیمانی ندارم، چون هر یک اثری که اونا میمونن در حقیقت درد جامعه است. توسط همین نقش فکر میکنم، توسط همین نمایشنامه پیش از همه، چون کارگردانی این نمایشنامه رو خودی یعنی مؤلف اثر هنرمندی محبوب کشورمون شادی صالح به اختیار داشت، یعنی گمان میکنم که یک هشدار جانب جامعه امروزه، بخصوص جوانان امروزه، حرف تازه برای امروز است و فکر میکنم که یعنی طلبات درخور زمان است. یکی از نمایشنامه هایی هست که میارزد که به تماشایش بیایید، یکی از نمایشنامه هایش که واقعا هم حرفی گفتنی دارد. وقتی که دردها رو میبینی، وقتی که مونولوگ ها رو میبینی که در هر یک مونولوگ خود شادی صالح، در مونولوگ خوشتومن، یعنی استاد شادی صالح خودشون میگیم نویسنده، یکی از نویسنده بهترین ما هستن، یکی از دراماتورگ بهترین ما هستن که امروز چندین اثرهای اون کس روی صحنه آمدن. خان به خدا که خاند از با خودم شسته آوردم، خودم با دستان خودم شسته آوردم. زحمت کشیدی زیور جان، ولی کم کشیدیم. باز شود اپا جان، باز میارم. سیبی تروش رو دوست نمیدارم. شیرینش رو بیاد، یک تا دو تا نیم زیادتر بیاد، زیادتر میلش. موسفیدان چی میگوین؟ آنها از نیت ما آگاه نیستن. موسفیدان رو ناامید نکنید زیور. آخر آنها هم نبیره سالم رو انتظارن. زیور گفتم و باز تکرار میکنم که از 3 کودک نوزاد یکیش سالم تولد میشود. رفت و همان طفلک سالم نصیب تو باشد چی؟ در حقیقت پدران همیشه کوشش میکنند که درد فرزند را تحمل کنند، ولی خود درون به درون میسوزند. هرچند صحنه تئاتر است، اما میبینیم که شادی صالح در این لحظه رنگورو میپراند. عارف به همه گونه یک روز سزاوار است، لیکن جاوید اگر تو به جای من پیر خستگی میبودی و هم با عارف رو میداشتی،
چگونه رفتار میکشتمش استغفرالله. در حقیقت هستند بعضی خسورهایی که غمشریک کلین‌هایند. شاید این نمایشنامه و سخنهای شما برای بعضی از پدران تاثیر بخش بود و نقش شما نمونه عبرت. خود شادی صالح این پیشنهاد را چگونه شرح می‌دهند؟ باید همین خیلی باشد. یعنی که اون دخترکی که به حیث کلین یا چه خیلی گویم چون فرزند من اون قبول کردم در خاندانم، اگر اندکی هم یک معرفت عادی انسانی باید برای همون شخصیت باید جا داشته باشد. از چه خاطر؟ یعنی که اون دخترکی که در خاندانشون شاید یعنی ارکه بود، یعنی که دختر یگانه بود یا ممکن دختری پنجم بود هفتم بود، یعنی ناز اون پدرش میبرداشت مادرش میبرداشت و ما اون رفتیم خواستگاری کردیم قبول کردیم آوردیم در خانه. یعنی که گناه وای چی است و میتوند طبقه غلطاند یا که میتوند سرچوخه نادرست آویزان کند. یعنی این باعثی یعنی که قهر و غضبی نه خوشدامن باید شود نه خسور نه دیگر خویشاوندان. یعنی که تا اون روزی که من امکانیت داشته باشم، تا اون روزی که من همچون پدر عروس انا در همون خاندان اگر وجود داشته باشم، باید اون همچون فرزند قبول کنم، باید اون نصیحت کنم، باید اون فهمونم. یعنی که از جهتی کمبودی داشته باشد کمبودیش رو اصلاح کنم. از خاطری لباس شاید ما یگان فرض کردیم پای ظلمی نمیدونم باید که خواهشی خاندانشون رفتن باشد که اینجا بعضا میشود فرض کردیم خوشتومن میگوید که نه میشود بعضا ها در زندگی در این حالت ها باید پدر عروس باید حکم باشد. یعنی که در ترازوی اندیشه این چیزا برکشد و یعنی اون معما رو حل کند. خلاص نیست. بله. شاید بعضی وقت من خودم هم خطا کنم، یعنی که انسان به خطاگی نمیشود میگن، اما گمان میکنم که حل همه مسئله در مراسا است. مراسا میتواند همه چیز حل کند، یعنی که کمبودی رو برطرف کند، مشکلات رو حل کند. انا این معامله این یعنی معمایی که در این خاندان در خاندان اون بابای عبدالله رخ داده است، اونا نه هر پدر و مادر حل کرده میتواند. نشونید من چی گفتم؟ ما نشونیدیم دادر. چی گفتی؟ اگر من نکه باشم زیور دیگر پای قدمش رو به این خانه نمیمونم. اگر من پدر باشم زیور یگان قدم از این حولی بیرون نمیمونم. زیور در حقیقت نمایشنامه تحفه از مهاجرت بیننده خود را دارد و به کس تاثیر می‌رساند. در این نمایشنامه نه تنها میتوان گناه یک عارف را اصلاح کرد، بلکه با موضوعهای گوناگون سر زد و پی اصلاح کمبودی ها شد. اگر این نمایشنامه را با دقت تماشا کنیم، قدر و منزلت انسان را بالاتر از همه ثروت دنیا میشماریم. شما بر راغبان سفینه و مخلصان خویش در انجام چی میگویید؟ باز همون چیز میگویم، یعنی که اول اندیشه، بعد عمل، بعد گفتار. سلامت باشید. تشکر زیاد برای یک صحبت گرم و صمیمی و اندیشه های جالب و عبرت آموز. سلامت باشید. خوش آمدید. بینندگان گرامی، قهرمان برنامه نقش بودند هنرپیشه شایسته تاجیکستان، هنرپیشه خلقی تاجیکستان، هنرپیشه تئاتر دولتی جوانان به نام محمود جان واحدов. شادی صالح برنامه نقش بود. خیر تا نزدیکترین دیدار.